رسانه اصفهان رویداد. سلام خدمت اعضای رسانه اصفهان رویداد. مجده حسنی هستم، کارشناس نقاشی و کارشناس ارشد مرمت آثار تاریخی. آثاری که می‌بینید توی این نمایشگاه با نام سکوت سرد از سال 93 استارتش خورده شد بعد از اسیدپاشی‌های زنجیره‌ای در اصفهان. تو اون زمان یادم خیلی هیاهوی زیادی بود، خیلی همه نگران بودن. من اون سالها اصفهان ساکن بودم و تمام اینا رو با گوشت و پوست و استخونم لمس می‌کردم و همه منتظر بودن که عاملان این جنایت دستگیر بشن. بعد از یه مدت کلاً سکوت شد و دیگه پیگیری در این رابطه نشد و گفتن که عاملان این جنایت رو پیدا نکردن. توی تمام این مدت سعی می‌کردم با آسیب دیده ها دورادور ارتباط داشته باشم، خبرهاشون رو بخونم، شرایط زندگیشون، شرایط روحیشون رو رصد کنم. این تابلوها جز به جز سعی کردم احساسات اون آسیب دیده و حادثه دیده رو به نمایش بذارم. اگه دقت کنین توی تصاویر و چهره ها اون غم، ترس و استرس رو میبینید. توی کارام از بند استفاده کردم و از تکنیک میکس مدیا. مثلا فقط رنگ روغن کار نمیشه یا فقط اکریلیک، چندین متریال کار میشه توی کارها. از میکس مدیا استفاده کردم به خاطری که کمک میکرد به من توی بیان کارهام و این بندها واقعا نشست توی کارها. هدفم زخم‌هایی بوده که به صورت این دخترها دوخته شده. زخم‌ها، عواطف، احساسات و برونگراییشون تمام بسته شده، چفت شده، دوخته شده و حتی با اون چشمی که سالمه زخمیه، همه چیزو زخمی میبینه و اتفاقیه که جامعه به صورتش دوخته. سبک آثار اکسپرسیوه که میتونم نمونهشو تابلوی جیغ ادوارد مونش مثال بزنم که خیلی صریح و گویای اون حس درونی اثره و توی کارهای منم واقعا به من کمک کرد. چشم‌ها رو بسته و نمیخواد واقعیت‌ها رو ببینه، شاید انقدر تلخ واقعیت‌ها و انقدر ناگواره که ترجیح داده کلاً نبینه. هدفم از آوردن آیات کنار تابلوها مثل آیاتی در مورد حق و ناس، ظلم، رحمان و رحیمی خداوند این بود که به کسایی که به این اسم توی فکر خودشون فکر کردن که دارن اسلام رو اجرا میکنن و در واقع اسلام رو بدنام کردن توی دنیا هشداری بدم و امیدوارم که حداقل چون دستگیر نشدن ولی شاید حرفای من به گوششون برسه. ما هیچ جای اسلام نداریم که همچین ظلمی رو به کسی شما حق داری روا کنی و حق الناس خیلی خیلی تاکید شده روش. تفسیر قرآن به کمک بزرگان خیلی میتونه کمک بکنه به ما. حالا شما فکر کنین هر دختر خانمی که این اتفاق براش افتاده یه دنیا از آرزوها، از خواسته هاش، از رویاهاش تمام ویران شده. یعنی شما ببینید چند تا دنیا ویران شده. اینجا سعی کردم یه نگاه متفاوت‌تر داشته باشم، اینکه وقتی که یه اتفاق به این وحشتناکی برای دختر یه خانواده میفته، آیا پدر اون خانواده اصلا دیده میشه، اصلا بهش پرداخته شده؟ پدر یا مادر اون خانواده و کل خانواده اون دختر به نظر من پا به پای دخترشون سوختن و اون چیزی که توی جامعه وجود داره مثل درد، رنج و اتفاقات ناگوار به خصوص برای
هم نوع خودمون به تصویر بکشه. من هنرمند این رسالت رو برای خودم میدونم، یا حالا اون که شاعرش با شعرش بیان میکنه و هر هنری به نوبه خودش اون مطلب رو بیان میکنه و رسالت خودش رو انجام میده. من خودم شخصا به عرفان اسلامی خیلی علاقه دارم. عرفان اسلامی میتونم مثالش رو مولانا رو بذارم که خیلی خوب تونسته از اون دل قرآن اون عرفان اسلامی رو با شعرهاش بیان کنه و اگه شعرهای مولانا رو خونده باشیم ما همش از خوبی، رئوفی، انسانیت داره حرف میزنه. آیات و مغز آیات و اون تفسیرش که حالا هر کسی به اندازه ظرف خودش تفسیر میکنه. مثل قرآن مثل دریایی میبونه که من شاید یه پیاله دارم، من از اون پیاله برمیدارم و شاید یه نفر مثل مولانا انقدر ظرفش بزرگه که خودش یه دریای دیگه است. و به نظر من مغز اسلام همون عرفان اسلامیشه که متاسفانه همه اومدن اون پوسته ای از اسلام رو فهمیدن و خیلی دورن از مغز اسلام. سعی دارم بر این که تا اونجایی که میشه عرفان اسلامی رو بشناسم و پشت کارام فلسفه اسلامی باشه و امیدوارم که خدام تو این راه کمکم کنه تا به اون چیزی که میخوام برسم. این آثار در گالری نگاه نو در اصفهان برگزار شد که تشکر میکنم از آقای شکرانی، همکاری لازم رو با من داشتن و واقعا سپاسگزارم که بعد از کلی دغدغه برای این آثار تا میفهمیدن که موضوع من اسیدپاشی‌ها و مبارزه با ظلم و خشونت علیه خانوماست، یه حالت تدافعی میگرفتن و همکاری‌های لازم رو به خصوص در تهران با من نداشتن. ولی خب در کل خوشحالم از اینکه تونستم ذره‌ای رسالت خودم رو به عنوان هنرمند انجام بدم. توی این کار خواستم نشون بدم که کسانی هستن که باری به هر جهتن و هر اتفاقی که براشون بیفته همینطوری زندگی میکنن و حق و حقوق خودشون رو نه میشناسن نه ازش دفاع میکنن. اما در این بین ممکنه که کسی باشه که با وجود ضربه ها، با وجود حمله ها باز بخواد حرف بزنه، از ظلمی که در حقش شده دفاع بکنه و ممکنه که مورد حمله قرار بگیره توی جامعه. خانم مرضیه ابراهیمی وقتی که از نمایشگاه دیدن کردن خیلی خوب حس تابلوها رو میگرفتن و خیلی خوب تفسیر کردن. تفسیرایی روی تابلوها داشتن که واقعا اونجا من احساس کردم که تمام این مدت که روی این کارها آثارشم کار میکردم موفق بودم، چون دقیقاً اون حس درونی این افراد آسیب دیده رو تونستم به تصویر در بیارم. ما ایرانی‌ها همیشه آدم‌های عاطفی و احساساتی بودیم. فروش این آثار به آسیب دیده ها تعلق داره. خب متاسفانه بعضی از هنرمندا میان از تفکرات کانت استفاده میکنن توی هنرشون، هنر برای هنر صرفاً. من مخالفشم به شخصه و به نظر من توی تاریخ، توی تمام این سالها همطور که اتفاقاتی که میفته مثل زلزله، سیل، ما میبینیم که ما همچین چیزی نداریم که کسی بی تفاوت از کنار کسی دیگه رد بشه. سعی دارم که کمک‌هایی رو جمع کنم برای بهبود بهتر صورت‌های این آسیب دیده ها. تشکر میکنم از دوست و همکار خوبم آقای صادقیان، خیلی تو این راه کمک من کرد، آقای عزمی و خانوادم. ممنون. امیدوارم که قانون اسیدپاشی و مجازات قانون اسیدپاشی تغییر کنه و اینکه کاش راهی باشه قانونی بذارن برای اینکه این اسید به راحتی در دسترس عموم نباشه و کسی که این جرم رو مرتکب میشه یه قانون خیلی سفت‌تر براش قرار بدن، به امید اینکه این جنایت توی کشور ما ریشه کن بشه.